بچه سلام، چطوری؟ خوش اومدین به کانال سونیا بوند. آقا اگه تا الان سابسکرایب نکردی خدا وکیلی، ببین دلم داره میگه سابسکرایب بکنی، حمایت بکنین، لایک بکنین، کامنت بذارین، ممنون. خب حالا امروز من میخوام یه فیلم کلی از خونمون بگیرم، چون تقریبا الان 1 سال و 7-8 ماه که ما این خونه رو خریدیم. من اصلا وقت نکردم که این خونه رو به شما نشون بدم. اول میخوام چند تا نکته رو بهتون بگم. اینکه من چون یه دفعه تصمیم گرفتم وقت نکردم اونجوری که لایق نگاه های شماست خونه رو جمع و جور بکنم. دیگه خلاصه خونه رو با 2 تا بچه در نظر بگیرین دیگه، ریخت و پاشش و اینا رو. و اینکه من هنوز خیلی چیزا باید برای این خونه بگیرم، ولی شاید باورتون نشه، ولی هنوز وقت نکردم چون خورد دیگه به زایمانم و بچه و اینجور چیزا. حالا بریم که من از آشپزخونه شروع بکنم و ببینم اصلا دلا میذاره من فیلم بگیرم، فیلما رو نشونت بدم. خب این که در ورودی خونمونه، این کنارش هم یه جا کفشیه. از در که میایم وارد میشیم این آشپزخونه خونه ماست. خب که اینطوریه دیگه بچه ها. انقدر کابینتاش برام کوچیکه که من مجبورم خیلی چیزا رو روی کابینت بذارم. یعنی من خونه هایی که روی کابینتشون خلوته رو خیلی دوست دارم، ولی متاسفانه با 2 تا بچه کابینتاش خیلی کممه. و وقتی که تو کانادا خونه میخرید یا خونه اجاره میکنید، یه سری چیزا مثل گاز، ماکروفر، یخچال، ماشین ظرفشویی روی خود خونه‌تون هست و نیازی نیستش که شما جابجا بکنید. برای همین موقعی که ما این خونه رو خریدیم این وسایل روشون بود. اینم که از این. و یه چیزی که من تو آشپزخونه های اینجا بدم میاد اینه که مثل ایران آبچکونه بالای شیر نداره. یعنی شما هر ظرفی میشورین باید اونو میبینین این باید اینجا بذارید و خوش بشه. خب یه چیز قشنگی نداره دیگه. مثلا من وقتی مهمون میاد کلا اونا رو برمیدارم. اون ظرف کثیفا رو هم ببخشید. بعد اینم که کموده. اینم که عکساییه که ما زدیم به دیوار. هنوز از وقتی که دلا به دنیا آمده وقت نکردم برم عکساشو چاپ بکنم که اضافه بکنم به اینا. این وقتی لیانا کوچولو بوده، لیانا، من علی، اینجا لیانا فکر کنم 2 ماهش بود. بعد اینم از این. خب اینم که لیانا کشیده با چسبوده به اینجا. حالا میخوریم به سالن. خونه های ونکوور خیلی کوچیکه، مثل در برابر مقایسه با خونه های ایران سالناشون خیلی کوچیکه. یعنی این خونه رو ما خیلی گشتیم که یه ذره سالنش بزرگتر باشه و به خاطر کار یوتیوب و اینا ما خیلی وسایل رو مجبور شدیم جابجا بکنیم، مخصوصا دلا. یعنی خیلی از وسایل تیز رو که ما اینجا داشتیم همه رو برداشتیم بردیم اتاق خواب. این میز ناهارخوریه. میز وسطی که برای مهمونه ما گذاشتیم اون پشت که دلا سرش نخوره به اون. اینم که منم ببین دلا به بغل دارم براتون فیلم میگیرم. اونها اون میزه بچه ها، اون میزه چون خیلی کنجای تیزی داره ما اون پشت قایمش کردیم. به خاطر یوتیوب ما مجبور شدیم چون تو اتاق بچه ها میخوابن که سر و صدا نشه و بچه هامون بیدار نشن، برخلاف میلمون که اصلا به اینجا هم نمیاد مجبور شدیم که کامپیوتر و اینجور چیزامون رو بیاریم بذاریم اینجا و همین دیگه مهمونامون هم میان دیگه درک میکنن. اینم که مبل و از اینجور چیزاست دیگه. و یه دونه شومینه نمایشی هم داره که آتیش واقعی نیست، برقیه دیگه. اینجا هم همه جای خطرناک من بالش گذاشتم که برای پریز و اینا. این تابلوهامونو خیلی من دوست دارم. حالا خونه های اینجا، خونه ما 10 سال ساخته. قبلا چون ونکوور خیلی سرد بوده تو خونه ها کولر نمیذاشتن. خونه هایی مثل خونه ما مجبوریم برای تابستونا یه همچین کولر زشتی بگیریم، لوله‌شو از اینجا بدیم بیرون که خونمون رو خنک بکنه. ولی خونه های جدیدی که الان دارن میسازن دیگه کولر داره. من نمیدونم چرا نمیتونم فضای بیرون رو براتون بگیرم. خب حالا میریم تو تراس بچه ها. ما چون انباری نداریم تمام خرت و پرتامون رو مجبوریم بذاریم توی تراس. به خاطر همین تراسمون همیشه کر و کثیفه. من نمیدونم چرا فضای بیرون براتون انقدر روشن میفته. خب بریم حالا داخل خونه. خوشگل من، سلام خوشگل من. خب اینجا هم که دیدیم بریم
سمت سرویس بهداشتی. اینم که سرویس بهداشتی و هیچ چیز خاصی نیست، همین مثل همون دستشویی عادی دیگه. و اینکه آها یه چیزی بگم، دستشویی اینجا آب نداره، ولی ما ایرانی‌ها معمولاً یه شلنگ آب خودمون جداگونه میخریم و نصب میکنیم. دیگه میدونید دیگه ما ایرانی‌ها بدون آب نمیتونیم زندگی کنیم. خب آقا این وسط من یه چیزی بگم، چون نرخ بهره بانک‌ها بالا رفته، آدمایی که خونه خریدن قسطاشون هم به مراتب بالا رفته، یعنی اون ماهیانه پرداختیاشون بالا رفته و دوستایی که خونه هاشونو مثلا اجاره میدادن مجبورن که با قیمت‌های بالاتر اجاره بدن. به خاطر همینه توی 1-2 سال اجاره خونه ها تو ونکوور سرسام آور شده بچه‌ها، یعنی اصلا افتضاح شده. مثلا 2 سال پیش ما خونه 2 خوابی که $2000 اجاره کرده بودیم، الان اجاره همون خونه بین 3500 تا $4000، یعنی ببین چقدر بالاتر رفته. خب و برای خرید هم همینطور. حالا اونقدر که اجاره ها بالا رفته شاید اونقدر خرید بالا نرفته باشه، ولی چون خیلی ازم پرسیدین توی اینستاگرام، برای خرید یه خونه 2 خوابه توی ونکوور کم فکر میکنم $600,000 شما احتیاج دارین. خب دیگه به بالا دیگه، بالا هم که دیگه ته نداره. و اینکه اینجا مثل ایران نیستش که کل خونه رو، پول خونه رو یه جا پرداخت بکنی، خونه مال خودت بشه، یا حالا مثلا یه بخش خیلی کوچیکیشو وام بگیری از بانک و اینا. اینجا معمولا 5, 10 یا 20% پول کل خونه رو شما نقدی پرداخت میکنین، بقیه پول خونه که مثلا 80% یا 90% پول خونه است اونو میتونید از بانک‌ها وام بگیرید. خب این کمک میکنه که بیشتر آدما اینجا بتونن توی اون تایمی که دارن کار میکنن پولاشون رو پس‌انداز بکنن و بتونن خونه بخرن. ولی خب همون وام دادن هم یه سری شرایط داره دیگه، درآمداتون رو بررسی میکنن، مالیاتایی که پرداخت کردین، به خیلی عوامل بستگی داره که اون بانک به شما اعتماد بکنه و 80% یا 90% مبلغ خونه رو به شما وام بده. چون شما باید بعد از اینکه وامو گرفتین درآمدتون طوری باشه که بتونید ماه به ماه قسطتون رو در توانتون باشه که پرداخت بکنید، یا حتی اگه اجاره میدین اون اضافه بین اجاره و قسطتون رو بتونید از جیبتون به بانک پرداخت بکنید. بانک همه اینا رو قبلش بررسی میکنه و اگر شما واجد الشرایط باشید به شما اون وامو پرداخت میکنه. اینم از شرایط خرید خونه. یا اینجا خیلی ها هستن که مثلا میرن خونه های پیش خرید انجام میدن، یعنی مثلا هنوز درآمد خوبی ندارن، میدونن که نمیتونن وام بگیرن، میرن خونه های پیش خریدی که مثلا 5 سال دیگه آماده میشه رو یه پیش پرداخت مثلا $50,000-60,000 پرداخت میکنن تا 5 سال دیگه که مطمئنن درآمد خوب پیدا میکنن، کار خوب پیدا میکنن و بانک بهشون وام میده، اون موقع خونهشون آماده میشه، اینا هم وام میگیرن میرن سر خونه زندگیشون میشینن، یا حالا اون خونه رو مثلا میدنش اجاره دیگه، حالا هر کاری که دوست داشته باشن باشون میکنن. خواستم اینم بهتون بگم. همین. حالا بریم بقیه خونه رو بهتون نشون بدم. بچه قبل از اینکه برم تو اتاق لیانا و دلا میخوام ازتون معذرت خواهی کنم به خاطر ریخت و پاشش. باور کنید من روزی 20 بار این اتاق رو ترتمیز میکنم ولی هر کاری میکنم مرتب نمیشه دیگه. من معذرت میخوام ازتون. اینم اتاق لیانا که به تازگی تخت دلارم آوردیم اینجا و اینجا هم یه کموده. اینم از این. زیر تخت لیانا یه خوبی که داره جا داره، یه عالمه باکس زیرش جا میشه، یعنی تمام اسباب بازیایی که مثلا بازی نمیکنه یا احتیاجش نمیشه من تو اون باکس ها میریزم میکنم زیر تخت، به خاطر همین فضای زیادی از اتاق رو نمیگیره. این خیلی خوبه. تختش هم بچه از آیکیا گرفتیم، حالا اگه میخواین تختش هم از آیکیا گرفتیم، جنسش هم خیلی خوب بود. این پدم انداختم که وقتی لیانا نقاشی اینا میکشه به خود موکت اتاقش پس نده. البته که توی 1.5 سال خیلی کثیف شده ولی
خب دیگه آدم بچه کوچیک داره این کارا رو میکنه دیگه. اینم از این. حالا بریم اتاق خودمون. این اتاق اینا که لایت هامونه که برای یوتیوب استفاده میکنیم. این اون باریه که از وسط حالمون آوردیم که دلا یه وقت چیزی نشه و اونجا هم یه کمد لباس نور افتاده خیلی واضح معلوم نیست. بچه‌ها این تختمون عالیه، یعنی این زیرش یه عالمه این انباری مانن، کلا این میاد بالا، کل تخت میتونیم وسایل بذاریم. از ماه پیش هم که از مسافرت برگشتیم من چمدونمو تمیز کردم ولی علی تنبلی میکنه سر جاش هنوز نذاشته. اینم از این. بالشتامون هم که تو اتاق لیانا اینا و هر جای تیزی که من دیدم چپوندم اونجا بالش کم داریم. اینجا هم که کمد منه این دو طرف. خب اینم دستشویی که تو اتاقه ولی این سرویس بهداشتی رو بچه ما استفاده نمی کنیم. یه حالت جاروته هم اینجاست، ببخشید نامرتبه یه ذره. فقط حمامش رو استفاده میکنم، اونم مثلا برای دلا و لیانا که برن اون تو بشینن، وگرنه خودمون از اون یکی حمام استفاده میکنیم. دیگه تو این کمودا هم که کرم و وسایل مرطوب کننده و این چیزاست که من اصلا یادم میره استفاده کنم چون خیلی اهل این چیزا نیستم، فقط میخرم و میذارم. یعنی خیلی خوب میشه که من یه روزی بتونم یه روتین پوستی خیلی خوب و واقعا داشته باشم. اینم که از این. امیدوارم که همه کم و کاستی‌های خونه ما رو به خوشگلی‌های خونه خودتون دیگه ببخشید دیگه. خیلی دوست داشتم همه جا خیلی مرتب و خوشگل و اینا بود که براتون فیلم می‌گرفتم ولی واقعا با دو تا بچه نمیشه. دیگه این امیدوارم که همه شمایی که مستاجر هستین، اگه مستاجرین که به زودی زود خونه دار بشین، اگه خونه دارم هستین به خونه‌های بزرگتر، خونه‌های بهتر یا هر آرزویی که تو سرتونه بهش برسین، موفقیت‌های بیشتر. خلاصه که همین بچه‌ها مرسی که نگاه کردین تا اینجای ویدیو، حمایت میکنید، هر لایکی که بکنید به آدمای بیشتر ویدیو نشون داده میشه و همین. تا یک ویدیوی دیگه من از بین این چراغا نگاه کنید. تا یک ویدیوی دیگه خداحافظ.